سلام به شما که دنبال یادگیری عمیق‌تر هستید. امروز می‌خوایم بریم سراغ یکی از اون بحث‌های کلیدی توی هوش تجاری یا همون BI. یعنی فرق بین داشبورد و گزارش. اونم توی ابزاری مثل پاور BI. منابعی که داریم خب خیلی خوب توضیح دادن این تفاوت‌ها رو، کاربردها، حتی نکات طراحی هر کدوم. هدفمون اینه که کمک کنیم شما بفهمید کی و چرا باید از کدوم یکی استفاده کنید. دقیقاً. و این فقط یه بحث فنی خشک نیست، میدونید؟ اینکه چطور داده رو نشون میدیم، چه داشبورد چه گزارش، خب خیلی روی فهم ما و تصمیم گیری هامون اثر میذاره. پس بیایید ببینیم این منابع چی میگن، نکات اصلیشون چیه؟ عالیه. خب اول از همه داشبورد تو پاور بی آی اصلا چی هست؟ منابع میگن داشبورد در واقع یه صفحه است. یه کنواس تک صفحه‌ای. هدف اصلیش چیه؟ نمایش خلاصه. مهمترین معیارها، همون KPI ها یا شاخصهای کلیدی عمل کرد. درسته. KPI ها که خب معیارهای اصلی موفقیت شما هستن، توی داشبورد خیلی جمع و جور میان. فکر کنید به داشبورد ماشین، سرعت، بنزین، هشدارها، همه چیزایی که با یه نگاه میفهمید اوضاع چطوره. داشبورد بیای هم همینه، برای آگاهی سریع از وضعیت کسب و کار. یه نکته جالب دیگه هم بود تو منابع، اینکه داده‌های داشبورد معمولاً خیلی بروزن، گاهی وقتا تقریباً آنی، یعنی ریل تایم، و میتونن از چند تا گزارش یا دیتاست مختلف جمع شده باشن. دقیقاً. همین جمع‌آوری از چند منبع خودش فرق مهمه. یه دید کلی و سطح بالا به شما میده، مثل دید 360 درجه. اما خب یه نکته هم هست. این دید کلی اگه معیارها درست نباشن یا طراحی شلوغ باشه، میتونه گول زننده باشه، نه؟ آها، یعنی ممکنه یه حس کاذب بده؟ بله، ممکنه. فکر کنید همه چی خوبه ولی مشکل جای دیگه است. پس داشبورد خوب فقط نمایش داده نیست. باید داده‌های درست رو درست نشون بده. اونم در یک نگاه. نکته مهمیه واقعاً. خب حالا بریم سراغ گزارش‌ها. اینا چطورن؟ منابع میگن گزارش‌ها فرق دارن. اول اینکه چند صفحه‌ای هستن، نه مثل داشبورد که تک صفحه است و تمرکزشون هم دیگه اون دید خیلی کلی و سری نیست. درسته. گزارش‌ها برای کندوکاو عمیق ترن. برای اینکه برید توی جزئیات. پر از نمودار و ویژوالایزیشن های مختلف که داده رو با جزئیات بیشتر نشون میدن و مهمتر از همه خیلی تعاملی هن. اینتراکتیو. تعاملی یعنی چی؟ یعنی کاربر میتونه باهاش کار کنه، دستکاریش کنه. دقیقاً. شما با عنوان کاربر میتونید داده ها رو ببرید، یعنی سلایس کنید، فیلتر کنید و خیلی مهمه که بتونید دریل داون کنید، یعنی برید عمیق‌تر. مثلا نمودار فروش کلی رو میبینید، خب توی گزارش میتونید کلیک کنید فروش بر اساس منطقه یا محصول رو ببینید. این تعامل برای تحلیل و پیدا کردن چراها خیلی لازمه. فهمیدم. یه تفاوت دیگه هم منابع گفتن در مورد منبع داده ها. گفتن هر گزارش معمولاً روی یه مجموعه داده یا دیتا ست ساخته میشه، ولی داشبورد میتونست از چند تا منبع داده بگیره. بله، اینم نکته کلیدیه. گزارش عمیقاً به یه دیتا ست وصله. همه صفحاتش دارن جنبه‌های مختلف همون دیتا ست رو نشون میدن. این انسجام برای تحلیل دقیق خیلی مهمه. پس اگه بخوایم یه خلاصه سریع بگیم برای شما که گوش میدید، داشبورد انگار صفحه اول روزنامه است. تیترای مهم، خبرای اصلی، همه توی نگاه. اما گزارش مثل مقاله‌های تحلیلی داخل همون روزنامه است، پر از جزئیات، تحلیل، نمودار. داشبورد، تک صفحه، دید کلی، نظارت سریع، داده از چند منبع بروز. گزارش، چند صفحه، تحلیل دقیق، کاوش عمیق، داده از یک منبع، خیلی تعاملی. تشبیه خوبیه. ببینید تفاوت اصلی واقعاً توی هدف تهش هست. داشبورد رو میسازیم برای نظارت، مانیتورینگ. اینکه سریع بفهمیم خب چه خبره. گزارش رو میسازیم برای تحلیل، انالیسیس. اینکه بفهمیم چرا اینطوریه. اگه این فرق تو هدف رو درک کنید، انتخاب بینشون خیلی راحت تر میشه. خب، حالا بریم سراغ کاربردهای واقعی. کی واقعاً باید از داشبورد استفاده کنیم؟ منابع میگن داشبوردها عالیان برای مدیرای اجرایی، رهبرای تیم‌ها، کسایی که میخوان سریع وضعیت KPI های اصلی مثل فروش، سود، کارایی رو ببینن و شاید بر اساس همون داده‌های بروز سریع تصمیمی بگیرن. کاملا.
فکر کنید شما مدیر هستید، اول صبح میخواید نبض شرکت رو بگیرید. یه داشبورد خوب تو چند دقیقه این دیدو بهتون میده. یا مثلا قبل یه جلسه مهم یه نگاه سریع میندازید. برای تصمیم گیری به موقع خیلی خوبه. و گزارش ها چی؟ اونا کی به درد میخورن؟ منابل میگن گزارش ها بیشتر به کار تحلیلگرای داده، مدیرای محصول یا هر کسی که باید عمیق شه تو داده ها میاد. هدفشون فقط دیدن وضعیت نیست، بیشتر دنبال پیدا کردن بینش یا اینسایت هستن. یا مثلا شناسایی روندها، ترندز، الگوهای پنهان. میخواید بفهمید چرا اینطوری شده. مثلا فرض کنید تو داشبورد میبینید رضایت مشتری اومده پایین. خب حالا باید برید سراغ گزارش مربوطه. داده ها رو فیلتر کنید، شاید نظرات رو بخونید تا بفهمید دلیلش چیه، کدوم بخش کار مشکل داشته. گزارش ابزار شماست برای این کارهای تحقیقی و عمیق. این مثالا خیلی خوب روشن میکنه قضیه رو. خب حالا که میدونیم کی از کدوم استفاده کنیم، یکم هم درباره طراحیشون حرف بزنیم، چون طراحی بد میتونه فاجعه باشه. برای داشبوردها منابع چی پیشنهاد میکنن؟ نکته کلیدی که تقریباً همه جا هست، سادگی و تمرکزه. داشبورد نباید شلوغ باشه. اصلاً باید فقط روی مهمترین، حیاتی ترین معیارها تمرکز کنه. هر چیز اضافه‌ای حواس رو پرت میکنه. اون هدف اصلی که درک سریع بود از بین میره. یعنی یه جورایی مینیمال باشه، خلوت. یه جورایی آره. باید خیلی چیزا رو که داشتنش خوبه ولی ضروری نیست حذف کرد. نکته مهم دیگه استفاده از داده‌های بروز و خب قابلیت تنظیم هشداره، alert. مثلا فروش از یه حدی پایین‌تر اومد به شما خبر بده. و شاید از همه مهمتر، اطلاعات باید اقدام پذیر باشن، actionable. این اقدام پذیر رو یکم بیشتر توضیح میدید. یعنی چی دقیقاً؟ یعنی وقتی شما به داشبورد نگاه میکنید، فقط یه سری عدد و نمودار خشک و خالی نبینید. باید دستتون بیاد که خب حالا باید چی کار کرد؟ یا حداقل کدوم قسمت بیشتر نیاز به توجه داره. مثلا اگه یه KPI قرمزه، باید معلوم باشه قدم بعدی چیه یا کجا باید دنبال اطلاعات بیشتر گشت. داشبورد خوب فقط مشکل رو نشون نمیده، یه جورایی به سمت راه حل هم هل میده یا مسیر تحقیق رو روشن میکنه. گرفتم. پس سادگی، تمرکز، داده بروز، هشدار و اقدام پذیر بودن، اینا کلیدای یه داشبورد خوبن. حالا برای گزارش‌ها چی؟ اصول طراحی اونجا چطوره؟ برای گزارش‌ها داستان یکم فرق داره، چون هدف تحلیل، تعامل پذیری حرف اول رو میزنه. یعنی باید پر از فیلتر باشه، اسلایسر باشه، امکان دریل ثرو داشته باشه تا کاربر بتونه خودش آزادانه تو داده‌ها بچرخه و کشف کنه. پس اینجا دیگه سادگی به معنی حذف آپشن ها نیست، بیشتر یعنی طراحی هوشمندانه برای این گشت و گذار؟ دقیقاً. طراحی خوب گزارش کاربر رو تو فرایند تحلیل راهنمایی میکنه، گیجش نمیکنه. نکته مهم دیگه سازماندهی منطقی اطلاعاته. یعنی نمودارها و جداول مرتبط باید کنار هم باشن تو صفحات مشخص. مثلا یه صفحه تحلیل مشتری، یکی تحلیل محصول، اینجوری. این ساختار به فهم کمک میکنه. یه نکته هم در مورد ظاهرش بود، درسته؟ بله. ثبات در طراحی، consistency. یعنی تو همه صفحات گزارش از یه پالت رنگی، فونت و استایل استفاده بشه. این هم ظاهر حرفه‌ای میده، هم باعث میشه کاربر سریعتر عادت کنه، راحتتر اطلاعات رو پیدا کنه و خب به داده ها هم بیشتر اعتماد کنه. یه گزارش شلاخته ناخودآگاه حس بی‌اعتمادی میده. نکات خیلی خوبی بود، هم برای داشبورد هم گزارش. به نظر میاد انتخاب بین این دو و درست طراحی کردنشون خودش یه مهارته. قطعاً. و خب این مهارت با تمرین به دست میاد و اینکه نیاز کاربر نهایی رو خوب بشناسید. صحبت از عمیق‌تر شدن و مهارت شد. برای شما که شاید علاقه‌مند شدید این ابزارها رو بهتر یاد بگیرید، یا حتی توی حوزه‌های مرتبط مثل هوش تجاری و هوش مصنوعی بیشتر بدونید، منابع اشاره کرده بودن به یک کانال یوتیوب به اسم امیر هنرمند. ظاهراً محتوای آموزشی تخصصی خوبی داره، مثلا برای پاور بی آی و تابلو، و حتی پادکست هایی هم تو حوزه هوش تجاری و هوش مصنوعی تولید میکنه.
بله، این میتونه برای شما که میخواید از این بحث کلی فراتر برید و عملی کار کنید، منبع مفیدی باشه. یادگیری ابزارهایی مثل پاور بی آی، تابلو یا درک بهتر مفاهیم AI و کاربردش تو تحلیل داده خب نیاز به منابع خوب داره و به نظر میاد این کانال یکی از گزینه‌های خوب تو این زمینه باشه. بسیار خوب. فکر کنم به یه جمع‌بندی خوب رسیدیم. پس اگه بخوایم تهش رو بگیم، داشبوردها برای نظارت سریع، دید کلی با استفاده از KPI ها و داده های بروز از منابع مختلف. گزارش ها برای تحلیل عمیق، کاوش تو جزئیات، پیدا کردن بینش با داده های یه منبع مشخص و کلی تعامل. اینکه بدونید کی و کجا از کدوم استفاده کنید، خب کلید استفاده مؤثر از داده هاست. و اصول طراحی رو هم یادتون نره. برای داشبورد سادگی، وضوح، تمرکز روی چیزهای مهم و اقدام پذیر بودن. برای گزارش تعامل بالا، ساختار منطقی و ثبات ظاهری. هدف نهایی اینه که اطلاعات درست، به شکل درست، به آدم درست و تو زمان درست برسه تا بهترین تصمیم گرفته شه. و حالا که این تفاوت‌ها و نکات رو با هم دیدیم، یه سوال برای شما میمونه که بهش فکر کنید. فراتر از این که خودتون از کدوم استفاده میکنید، چطور صرف انتخاب شما بین این که یه داشبورد خلاصه به مدیرتون بدید، در مقابل اینکه یه گزارش تحلیلی با جزئیات به همکارتون بدید، میتونه روی برداشت اونها، سوالهایی که میپرسن و در نهایت تصمیمهایی که میگیرن تأثیر بذاره؟ این فقط انتخاب ابزار نیست، میدونید؟ انتخاب نوع نگاه به مسئله است. نکته‌ای برای فکر کردن بیشتر شما وقتی این مفاهیم رو تو کارتون به کار میگیرید.